अखियां नजर कोई आवे ना अखियां नजर कोई आवे ना अखियां तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां तू दिसदा. بله شیخ. سلام علیکم آقا. زیر سایه شما و دعای شما. خیلی خوب پیش میره آقا. آره آقا اینجا اومده. بله منم دیدم. زیر نظرش دارم. خیلی مسئله راحتیه جناب. حل میشه. غلام شما حواسش هست. خانواده یه دختره اومده بودن تاریخ ازدواج رو ازم بخوان. اونا میخوان هر چه زودتر مراسم ازدواج بگیرن. ازدواج؟ گستاخی منو ببخشین شیخ. اما این اصلا جای نگرانی نداره. شما پادشاهین شیخ، اختیار دستتونه. کدوم ساعت، کدوم روز، کی واسه عقد مناسبه، تصمیمو که شما میگیری شیخ. آقا اگه بخواین میتونین سالها ازدواج یکی رو عقب بندازین. مگه کسی میتونه بپرسه که چرا ازدواج؟ خودم میدونم. اما مسئله یه چیز دیگه است. بله بفرمایین شیخ، بفرمایین. ولی به من خبر رسیده که مامان دختر خیلی داره اذیتش میکنه. باهاش بدرفتاری میکنه، درسته؟ سبحان الله شیخ. عشق شما واقعی حضرت والا. انشالله به تمام هدفاتون میرسین. مثل یه مرید این امیدواریای الکی به من نده. ولی من غلط بکنم شیخ، من غلامتونم، بردتونم. آقا به خدا من به قداست این زیارت قسم میخورم که داشتم تعریف میکردم از عشق واقعیتون. گستاخی منو ببخشین آقا. ولی سختگیری مامان اون واسه هدف ما خیلی خیلی خوبه. مامان اون هر چقدر که اونو اذیت کنه شیخ، به نظر من همه چی برای ما به همون اندازه آسون‌تر میشه آقا. میخواستم عرض کنم که اگه به این غلامتون یکم وقت واسه فکر کردن بدین، دوباره یه چیزایی سبک سنگین کنم و بهتون راه حل بدم. اوهو، حاج خانومتون دارن نماز میخونن. نه داداش بلال، این چه حرفیه که میزنی؟ تو خونه ما از بچگی به نماز خوندن پایبندی. البته این روزا نماز خوندنش یه ذره خاص شده. دعاهای طولانی تر، سجده های طولانی، ذکر گفتنای طولانی. در ضمن شما خیلی بهمون بد کردین. همینطوری الکی الکی گلی ازمون گرفتین. ولی تو به این فکر نمی کنی که گلی با من چی کار کرد؟ منو از کجا آورد؟ من تو خونه خودم آبا باید دستم میدادن، ولی اینجا مسئولیتم اینه که آب دست مردم بدم، تمیزکاری کنم، جارو بزنم. این بیچاره هم که روز و شب فوش میخوره داداش بله. سنمو زندگی رو واسش سخت کرده. عمو جون و بابا من باهاش درست حرف نمیزنن. اصلا خوب میشه، بذار اذیت بشه. من چندین مرتبه بهش گفتم برو با حاج خانم حرف بزن. این دختر چرا اینقدر ظلم و تحمل میکنه؟ سنمو بیرون رفتنشو قدغن کرده، حتی خونه فامیلم نمیتونه بره. خب من چی کار میتونم بکنم؟ شما همونجا تو زیارتگاه بمونین، پیش جناب شیخ بزرگوار، برین از پاهاش محکم بگیرین و التماس کنین و گریه کنین و واسه خودتون یه راه حلی پیدا کنین. نمیدونم دختر، اصلا نمیفهمم چی به چیه. اینجا آدمایی هستن که سالهاست دارن گریه میکنن. با چند روز گریه کردنم چه اتفاقی میافته؟ خیلی خوب باشه داداش بلال. گلسوم ذکرشو تموم کرده. یه لحظه داداش بلال. خیلی خوب. آره درسته، خوبه. خدافظ. خیلی بدی گلی خانم، یه ذره هم محبت کردن و بلد نیستی. اون به خاطر تو آواره شده و تو. منم واسه اون ذکر میگم اینو. چی شد؟ ناراحت شده؟ نمیدونم، گفت جناب خلیفه صدا میزنه باید قطع کنم.
سلام علیکم جناب خلیفه. و علیکم السلام. با من کاری داشتی؟ بیا بشین. بسم الله بگو. نه جناب خلیفه، من با بقیه میخورم. شما بخورین نوش جان. دارم بهت میگم بسم الله بگو. من که امروز فهمیدم این آدمو تو رو به چه کاری وادار کردن. اینا اصلا نمیدونن که تو کی هستی، واسه چه کاری اومدی و به سفارش کی اومدی. حالا خوب شد که جناب شیخ اصلا با خبر نشد، وگرنه خاک به دهنم، اون آبروش میرفت و منم گناهکار میشدم. تو با کسی در این مورد حرف نزدی نه؟ نه خیر جناب، من که اینجا خیلی خوشحالم. واسه من این فرصت پیش اومده که به جناب شیخمون خدمت کنم. خدمت باعث عظمت میشه. سبحان الله. قول میدم اگه همینطوری خدمت کنی مطمئنم که به آرزوهات میرسی پسرم. زندگی خوش و خرم نصیبت میشه. از امروز با توجه به جایگاهت و طبق درجت اینجا خدمت میکنی. اینو بگیر. اینا کلیدای در اصلی و کلیدای انبار هستن. از این به بعد تو به عنوان دستیار من اینجا کار میکنی. بگیرش. اون خیلی بی نیازه. هر کیو بخواد بهش مرحمت میکنه. هارون پسرم، اون آدمی که جلوی مغازمون یه دکه داره و همیشه میاد اسمش چیه؟ حاجی رشید. آره، اون امروز زیارتگاه رفته بود زیارت کنه. برگشتنی وقتی مغازه اومد بهم گفت که دوماد آیندت اونجا دستیار خلیفه شده. والا من که خیلی خوشحال شدم. این عکس‌ها که درست نیستن. هر کس میتونه کنار یکی وایس و عکس بگیره. شما که اونو میشناسید. اون چقدر بازیگر ماهریه. اینجا جلوی ما نقش بازی. نه خیلی زندایی جان، من غلام رسولم که دیدم، اونم میگفت این حرف درسته. نه خیر. زنمو یه بار ببینین. مگه کسی اینقدر نزدیک خلیفه میتونه وایسا و عکس بگیره؟ آخه ببین. بازم واسه این دختر گوشی بخر. حالا داره مستقیم با مردم ارتباط برقرار میکنه. عکسای مردای غریبه تو گوشیشه. تو خجالت نمیکشی ها؟ داداش مردای غریبه دیگه چه معنی داره؟ اون شوهر خواهرشه. خب بیلو شوهر خواهرشه، ولی اگه عکس اون میتونه بیاد پس عکس هر مرد دیگه هم میتونه بیاد. زنمو اینو بگیرین و همه پوشه‌هاشو چک کنین. عکس یه مرد غریبه رو بهم نشون بدین. مینو، این چه طرز رفتاره؟ بابا زنمو داره بهم تهمت میزنه. چی؟ تهمت چیه؟ من دارم گوش زد میکنم و هشدار میدم. همه ی بدبختی ها به خاطر همین گوشیای همراهه. زن داداش، چرا شما عصبانیتتون رو روی اون بیچاره خالی میکنی؟ چه عصبانیتی؟ والا خودت بگو، مگه اینجوری نیست؟ مگه تو گوشی ها همه چی نیست؟ زن داداش دیگه اینجوری هم نیست. من تمام روزو فقط نمیشینم ذکر بگم. دخترم هم تحت کنترل دارم. هر لحظه و ثانیه گوشیشو چک میکنم. اصلا همچین چیزی نشده، هیچی نشده. برو داخل. هارون، آقا غلام رسول راجع به اون پسره چی میگفت؟ آره، اون میگفت که به حکم جناب شیخ خلیفه اون بلال و دستیار خودش کرده. دقیقاً. وقتی جناب شیخ حکم بده اون میتونه صاحب مقام بشه، وگرنه اون خیلی ویژگی خاصی نداره که دستیار بشه. اون قدم لیاقت نداره که امور زیارتگاهو بتونه پیش ببره. معلومه دیگه دایی جان.
جناب شیخ که پدر و مادرمون هستن مثل بچه هاش مواظب ما هستن. خوب و بدمون رو خیلی بهتر از خودمون میدونن. حتما یه حکمتی داره که به اون این رتبه رو داده. آره دیگه، خوبه اگه اینجوری پیش بره. امروز دستیار میشه و فردا میشه خلیفه. آره، بالا منبرم میشینه. نگی اینقدر ناشکری نکن زن. زیر سایه جناب شیخ بهش آبرو و احترام داده شد. همینش هم مگه کمه؟ پسر خیلی باهوشه. تو 3-4 روز همه ی امور دستش اومده. خلیفه ازش تعریف میکرد. خیلی خوبه. حداقل اینجوری یه ذره کار یاد میگیره. اگه اینجا میمون فقط کفشای مردم رو جفت میکرد. آره، تصمیم خوبی گرفتی. میخواستم یه تصمیم دیگه هم بگیرم. بله حاج آقای عزیزم، همه تصمیمات شما همیشه به روی 2 چشمان من. فقط هیچ وقت تصمیم این که منو ول کنین و نگیرین. باشه بگین عزیز دلم، چه تصمیمی؟ من میخواستم که این دوتا هر چه زودتر با هم دیگه ازدواج کنن. باشه. خب منم تقویمو میبینم که کدوم روز و کدوم ساعت وقت مبارکیه تا که ما عقدشون رو برگزار کنیم. این بار بذارین من تعیینش کنم. باشه. تقویمو ببینین و به هم بگین که کی میخواین عقدشون برگزار بشه. میدونی جناب خلیفه چی میگفت؟ که پسرم دیگه واسه ازدواجت آماده شو. عروست قراره بیاد. چی؟ باور کن. منم گفتم که جناب خلیفه من به هیچ آمادگی نیاز ندارم. من که از صدقه سر شیخ و مهربانی شما همه چی رو خیلی راحت به دست آوردم. درست مثل همینجا؟ آره خب درست میگی. من مثل خیرات گیرت اومدم. مگر نه تو لیاقت منو نداری؟ که اینطور ناز میکنی ها؟ گلسوم خانوم، جایی که من الان هستم خیلی راحت میتونم زن پیدا کنم. دختری زیادی اینجا میان. بیچاره ها پیش من سرشون پایین و وای میسن. مامانم کاملا راست میگه. تو هم فکر کردی که شیخ شدی آره؟ آخه شیخ چی گیرش میاد دختر؟ اون که مثل عروسک پشت ویترین واسه نمایش گذاشته میشه. لذت اصلی و مجاورین اینجا میبرن. ببینم تو هم قاطی اونا شدی؟ کسی که نامزد به این خوشگلی داشته باشه نیازی به دخترای دیگه نداره. ببین بلال، یواشتر مراقب باش، فهمیدی؟ من با حاج خانم ارتباط مستقیم دارم. اگه تو سمت کسی حتی نگاه بندازی اون وقت میبینی که باید چی کار میکنم. دوباره کاری میکنم زیارتگاه و جارو بزنی. آره میدونم چی میشه. تو هم یه همسر درست مثل حاج خانم میشی، همونطور که اون جناب شیخ رو کنترل میکنه. ولی تو انقدر خوششانس نیستی که من بخوام خیلی بهت محبت کنم. تو نمیدونی بلال که حاج خانم چقدر جناب شیخ خود دوستش داره. حاج خانومم اونقدر جناب شیخو دوست نداره که تو این پسره رو دوست داری. یه ذره شرم و حیام نداری. قبل از ازدواج همه ی حق و حقوق تو تعیین کردی یا همه چی رو به اختیار اون گذاشتی؟ دختری بی غیرت. من که فکر میکنم شاید بعد از مرگشم آرامگاه درست کنی یا تو سوگش بشینی. چه حلال زادم هست. 2 دقیقه هم نمیتونم بدون هم بگذرونم.
همه یه روز گوشی دست تو و با اون پسر یه ریز داری حرف میزنی. تو فکر و خیال اون خودتو غرق میکنی. اون پسره با مامانش اینجوری تو رو بی‌آبرو میکنن. لعنت خدا به همچین دختری که به خاطر زودتر ازدواج کردنش یکی رو واسطه قرار میده و مامان باباشو مجبور میکنه. مامان مگه باید به کسی چیزی بگم؟ من هیچی نگفتم. تو هیچی نگفتی؟ تو خیلی مظلومی. من تو رو خیلی خوب میشناسم که چطور حاج خانومو وادارش کردی. همش از من شکایت کردی و اونو مخالف من کردی. از حالت صورتش همه چی رو فهمیدم. چی شده؟ مگه اون چی بهتون گفته؟ همون چیزی که میخواستی. ایشون بالاخره حکمشون رو صادر کردن. 15 این ماه قرار مراسم ازدواج تو برگزار کنن. حالا چند روز دیگه برامون باقی مونده. فقط 11 روز. تمام. نه مامان، من هیچی نگفتم. به هیچ کسی چی نگفتم. قسم میخورم مامان. کافیه. ساکت شو. این حرف من یادت باشه دختر. هر چقدر که تو با عشق به دنبال اون پسر بدویی، همون قد اون ازت دور میشه و فرار میکنه. این نفرین یه مادر دل شکسته است. تاریخ ازدواج که مشخص شده، اونو نمیتونیم عوض کنیم. آره راست میگی. تاریخ که هیچی، حتی ساعتش هم نمیتونیم عوض کنیم. همون ساعتی که مشخص کردن، همون ساعت باید خطبه عقد خونده بشه بدون اما و اگری. زندایی جان، حساب کتاب میکنن، ستاره و اقبالشونو میبینن، تقدیرشونو میبینن، خوشبختیشونو میبینن و بعد از اون جناب شیخ تاریخ دقیق ساعت درستشو تعیین میکنن. این مثل عروسیای بقیه نیست که تالار عروسی تعطیلیای رسمی، آب و هوا و تدارکات خودشونو ببینن و بعد تاریخو تعیین کنن و بعدش توی یه ساعت نحس برن خطبه عقدو بخونن. خب مگه من کجا مخالفت کردم؟ خطبه عقدو بخونم. اما تو این زمان کم فقط عقدشونو میشه برگزار. مگه تو میخوای چیکار کنی؟ اصلا چی میخوای؟ من باید چیکار کنم؟ با خواستن من مگه چی میشه؟ برای من که این ازدواج مثل مرگه. از اون حکمی که اومده دارم حرف میزنم. تو این وقت کم مگه میشه جشن عروسی گرفت؟ خب همون قدری هم که میتونیم و انجام میدیم. خان داداش، شما اصلا نگران نباشین. همه ی تدارکات عروسی رو به من و هارون بسپارین. ببینین فقط باید پول حاضر بشه. امروزه که همه چی حاضر و آماده زود پیدا میشه. پس یه کاری میکنیم. امشب دور هم لیست مهمونا رو درست میکنیم و فردا پس فردا هم کارت عروسی رو چاپ میکنیم. میمونه لباسا، زیورالات و خرید. پس اونم من انجام میدم و غذاها و تدارکات عروسی هم مسئولیت هارون میشه. این تدارکات و دبدب و کبکب رو چرا واسه مینو انجام نمیدی؟ واسه گرسوم هرچی نیازه من خودم انجام میدم، نگران نباش. خب چرا نمیگین که خودتون میخواین انجامش بدین زنده داشت؟ رابطه بین گفتن و عمل کردن خیلی فرق وجود داره. هم پول خرج کنی هم آبروت بره. چه کاریه خب؟ زنده داشت تو چند روز میشه همه این کارا رو کرد؟ آره پس چی؟ نکنه میخواین این چند روز رو با جنگ و دعوا تموم کنیم؟ از من میشنوی غنی، یه عقد ساده برگزار کن. لازم نیست همه شهر رو باخبر کنی. تو جشن 1000 جور سوال ازت میپرسن، منم باید به یه طایفه جواب بدم. پس چه فایده؟ پیش جناب شیخ برو، باهاش حرف بزن. هر چقدر پولی که میخوای واسه این جشن اصراف کنی همونو به نیازمندا کمک کن. حداقل ثواب به دست میاری. چرا به من نگاه میکنی خانده داشت؟ دیگه تو این خونه حق من و شما از همدیگه جدا شده. دختر خودتونه، هر کاری دوست دارید بکنید. من نمیفهمم که چرا داریم به شیخ بی احترامی میکنیم. مرتب داریم از فرمانش سرپیچی میکنیم، انگار مثل یه آدم معمولی که سر کوچه وایساده سر هر حرفشون داریم باهاشون یکی به دو میکنیم. باشه بابا، درسته. تو رابطه جشنو برپا کنی. هر کاری عشقتون میکشه انجام بدین. واسه زندگیشون کجا رو تدارک دیدین؟ حاج خانم اون اتاقی که گوشه زیارتگاهه کلیداشو دادم بهش. اونجا رو رنگامیزی و تمیزکاری هم کردیم. نظرتون در مورد اتاق مهمونا چیه؟ اوضاع اونجا چطوره؟
راستش اوضاعش که خوبه، اما اون واسه مهمونامون استفاده میشه حاج خانم. فعلا کلیدای اونجا رو بهش بده. بعداً در اون مورد یه فکری میکنی. چشم حاج خانم. بقیه یه تدارکات عروسی رو کی میخواد بگیره؟ دستیارت که خودش دوماده. بله حاج خانم، من خودم حواسم به همه چی هست. حالا حرفمو با دقت بشنو خلیفه. برنامه اینه که اون روزی که مراسم حنای دختره، اون پسر رو میاری اینجا. اما روز عروسی باید از زیارتگاه دومادو حاضر کنی و بیاری، چون برگشتنی عروس و دوماد زیارتگاه میرن. ولیمه هم توی زیارتگاه برگزار میشه. همه بزرگای منطقه رو تو زیارتگاه دعوت میکنی. چشم حاج خانم، حتما. چطوره جناب شیخ؟ من همه اون کارایی که میخواستید و درست توضیح دادم. جشن عروسی باید خیلی خوب برگزار بشه و هیچ کم و کسری هم نباید باشه. چشم جناب شیخ، شما به غلامتون اعتماد داشته باشین. هر جور شما بخواین درست همونجور تدارک میبینیم. فعلا با اجازتون. میدونی من اصلا تو رو درک نمی کنم. تو میخوای چی کار کنی؟ بهتون گفتم حضرت شیخ، شما به غلامتون اعتماد داشته باشین. اون از این وسط کنار میره. خیلی راحت هم کنار میره شیخ. مطمئن باشید اونقدر بی سر و صدا کنار میره که بقیه که هیچی، حتی خودشم نمیفهمه. اصلا نمیفهمم چه اتفاقی قراره بیفته. خونه گلسوم هم یه دعوای دیگه برپا شده. مامانش میخواد که من برم اونجا، یه عقد ساده برگزار کنیم و اونو با خودم بیارم. اما حاج خانوم که میگفت با دبدب و کبکبه میخواد جشن عروسی تو برگزار بکنه. شما باهاش حرف زدین؟ خودش تماس گرفته بود. فقط همون یه نفره که یادش مونده تو یه مادری هم داری. این چطور ممکنه مامان که من بتونم شما رو فراموش کنم؟ شما بودین که منو اینجا فرستادین تا من بیام اینجا مثل یه مرد بتونم پای قولم وایسم، نه اینکه مثل بچه ها گریه کنم. باشه، فقط بگو کی میای. نمیدونم مامان، اونا خلیفه رو اونجا صدا زدن. اما حاج خانم میگفت که تا 3-4 روز دیگه میای اینجا. میخواد همه ی رسومات عروسی تو خونه خودش انجام بده و بعد ازدواج دوباره برمیگردی. الو بلال، من واسه همین باهاتون حرف نمیزنم. بقیه از یه مادر درباره ازدواج پسرش میپرسن، ولی مادر من از بقیه میپرسه. از جلو راهتون، از جلوی مقصدتون، این غلامتون اون آشغالو بر میداره. اذیتم نمیشین حضرت شیخ. فقط همونقدر پیش میریم که انگار با یه بچه لجباز پیش میریم که لج کرده و نشسته و جلوی راه یه بزرگی رو گرفته. قربان سرتون، من که میدونم اخلاقتون اینجوری نیست، اما چی کار کنیم؟ همه اینطور میگن که توی جنگ و عشق همه چی جایزه. به نظر این غلام شما توی بقیه جنگ ها جایز نیست، ولی توی جنگ عشق همه چی جایزه. اما این جنگو نمیشه متوقف کرد و نمیشه صلح کرد. در هر صورتی باید یه نتیجه‌ای داشته باشه، پیروزی و یا شکست.
شما فرزند روحانی هستین شیخ. شاید شما شکستتون رو قبول کنین، ولی آدم کوچیکی مثل من نمیتونه شکست شما رو ببینه. یه مرید معمولی جلوی چشم من با عشق جناب شیخم ازدواج کنه، من اینو نمیتونم تحمل کنم. من اگه پیروزم بشم بازم برنده نیستم. حتی اگه اون ازش بگیرم بازم مال من نمیشه. چرا آقا؟ این حقتونه. حالا از شما که چه پنهون، یه مرید معمولی مثل ما میتونه به اسم عقیده یه زنی رو اغوا کنه. شما که شیخمون هستین، بزرگمون هستین. هر آدمی به خاطر شما میتونه همه چیشو فدا کنه آقا. تو جنگ عشق همه چی میتونه جایز باشه، اما حلال و حرام و کسی نمیتونه تغییر بده. توبه توبه قربانت شوم. من حتی فکرشم نمیتونم بکنم که در مورد شما چیز حرامی رو به ذهنم بیارم. شما با اون خانم عقد کنین شیخ، مطمئنم که حلالتون میشه. ای کاش منم یه مرید معمولی بودم، یا مثل تو یه خلیفه کوچیک، همون جوری که خودت میگی. اون وقت همه چی برای من آسون میبود. ولی من رو این صندلی که نشستم این چیزا رو واسه من غیر ممکن میکنه. چرا غیر ممکنه جناب؟ واسه این که همسر شما دختره یه شخصیت بزرگ و روحانیه؟ گستاخی منو ببخشین آقا. از این پیوند این کرسی رو به دست آوردین جناب، اما این کرسی جانشین دیگه ای نداره. فعلا شما آخرین وارث این کرسی هستین. بعد شما کی میخواد این راهو پیش ببره شیخ؟ کی این نسل رو ادامه میده؟ من حتی با این فکرم تن و بدنم میلرزه که بعد شما یه آدم کوچیک مثل من صاحب این کرسی بشه. راه جلوی روتون بازه آقا. کافیه که نگاه کنید. این عشقتون براتون بهونه‌ای برای عقد میشه قربانت شوم، که شما به خاطر بچه میتونین باهاش ازدواج کنین، امروز یا فردا. حاج خانم اینو قبول نمیکنن و منم خیلی خوب اینو میدونم، اما خودتون باید این تصمیمو بگیرین آقا. اعتقاد مریداتون تموم میشه وقتی ببینن که شیخشون ضعیف شده و نمیتونه برای خودش کاری کنه. آقا گستاخی منو ببخشید، زبونم لال بشه، من اینجا دفن بشم. حاج آقا بیاین اینجا پیش من. بیاین دیگه. اینقدر اینجا گزینه زیاده که من نمیتونم کدومو انتخاب کنم. لطفاً یه خورده بهم کمک کنین. این یکی که هست از این خیلی خوشم اومده. نظرتون چیه؟ خوبه، اما مطمئنم این رنگم خیلی بهش میاد.
اون خیلی نازه، هرچی هم بپوشه خیلی بهش میاد. یه دونه دیگه هم بود، خوشم اومده بود، الان بهتون نشون میدم، نمیدونم کجاست. واسه لباس یه دختر غریبه انقدر هیجان داری؟ فردا اگه عروسی دخترتون باشه میخواین چی کار کنی؟ هیجانتون رو نمیتونین کنترل کنی. چطور این حرفو میزنی حبیب الله؟ حرف اشتباهی نزدم. تو خونه خودشون انقدر تدارکات نگرفتن که شما دارید میگیرید. اگه یه روز عروسی دخترتون باشه چی؟ تو مطمئنی که یه روز این اتفاق میفته؟ کیه که رویای بچه نداره؟ رویا؟ مگه شما این رویا رو ندارین؟ من رویا نمیبینم، بلکه مطمئنم یه روز مادر میشم. من به همین رویا اطمینان دارم. روزی که این اطمینان نمونه رویاشم نمیمونه. مامان این خیلی به گلی میاد. آره، مگه خیلی نه؟ بهش میاد. گلی برو اینو بپوش ببینم چه شکلی میشی. خیلی خوشگله. زن داداش بیاین اینجا، شما هم اینا رو یه بار ببینین. من که از همشون خوشم اومده، از مغازه جمع کردم آوردم. حالا شما بیاین ببینین کدوما رو براش نگه داریم. فقط یکیشو به گلسون بده، بقیه‌شو واسه خودت و دخترت نگه دار. زن داداش شما چی دارین میگین؟ فردا روز 4 نفر بیان ببینن آبروی شما میره. این 4 نفر رو تو دعوت کردی نه؟ که منو بی‌آبرو کنی مگه نه؟ چرا اینطوری فکر میکنین زن داداش؟ من که همه این کارا رو واسه گلسوم میکنم. بچه هامون که هر روز ازدواج نمیکنن، فقط یه روز تو زندگیشون این اتفاق میفته، اونو باید خیلی خوب بگذرونن. همه اینا رو به این توضیح بده. این نه عقل داره نه درک. واسه من حرفای مفت نزن. خدا میدونه زن داداش که اصلا همچین چیزی نیست. دقیقاً منم همینو میخوام بدونم که بالاخره موضوع چیه؟ مگه من چیکارت کردم؟ چرا با من این کارو میکنی؟ زن داداش دارین اشتباه میکنین. 25 ساله که باهات زندگی میکنم، خیلی خوب تو رو میشناسم و خیلی خوب نیتتو میفهمم. اگه شما منو خوب میشناختین پس هیچ وقت همچین حرفیو به هم نمیزدین. آها، برو اونور قسم بخور، به جون پسرت قسم بخور که اگه دروغ بگی دیگه صورتشو نتونی ببینی. از خدا بترسین زن داداش. چرا بچه ها رو این وسط میارین؟ شما هم مادر یه پسرین، ذره دردشو نمیتونین تحمل کنین. یادتونه وقتی زخمی شده بود تا چند روز از کنارش جم نمیخورد. مثل یه مادر دوستت داشتم و تو رو عروس خودم میدونستم، ولی تو داری با من دشمنی میکنی. دشمنی؟ من با شما چه دشمنی دارم؟ نه خیر، تقصیر تو نیست. مامان تو هم همین کارو کرده بود. اون زندایی مظلوم بیوتو بهش تهمت و افترا زد. باباتم تو 2 دقیقه اونو انداخت بیرون. همگی مانعم شدن و همگی بهم گفتن که تو رو عروس این خونه نکنم. بابات اسمش رو دیواره کوچه نوشته بود، ولی من دلم سوخت و قبول نکردم. یادت آخرین خواستگارت که بود؟ اون موقع ها رو یادت میاد؟ رشید که همیشه سر کوچه و خیابون پلاس بود، اون خواستگارت بود. اون موقع رو یادت میاد؟ برو عقب. منم میتونم دهنمو باز کنم. 100 جور بدی پدر و مادرتون رو میتونم الان بگم، ولی پدر و مادرم به هم ادب یاد دادن. میگفتن اونی که زیر خاک دفن شده رو نباید تن و بدنش رو توی گور بلرزونی. ولی یه چیزی رو میخوام بهتون بگم. شما دل منو نشکندین، دل اونی رو شکندین که همه یه روز به اسمش ذکر میگین. بدی شما فقط همینه. عبادت کردنتون شما رو متکبر کردین. با هر عبادتی که میکنین فکر میکنین از بقیه مؤمن و متدین ترین. اما یادتون باشه وقتی عبادتتون خالصانه نباشه پس قبولم نمیشه. حتی در شمار گناهانم میره. اینو من نمیگم، بلکه شیخمون میگه. با گرفتن اسم شیخ نمیتونی از این کار قصر در بری. واسه من داره از شیخ حرف میزنه. برای شما بهتر همینه که فوری توبه کنید. شاید بار گناهانتون کمتر بشه. چی؟ اومده منو نصیحت میکنه. مامان ولم کن.
گلی دختر، این روزا دوباره چیزهای قدیمی مد شده. خب بگو این چطوریاست؟ تو به فکر مد و فشنی، ولی من فکر میکنم دوره گردنم تناب میندازن و از این خونه بیرونم میکنن. هرچی میشه بشه، فقط زودتر تا دعوا از این خونه بره بیرون. بی خیال بابا، اون دوتا عقده های دلشونو خالی میکنن، اونم بعد سالها. نمیدونم از کی تو دلشون بوده. ولی بد شد نه؟ به خاطر من بین زنم و مامانم حرمت ها از بین رفت. اون دوتا همیشه دعوا میکنن، فقط حالا یکم بیشتر شده همین. منظور چیه؟ یعنی بعد رفتن منم این دعوا تموم نمیشه؟ تو چرا نگرانی دختر؟ مینو، اگه دعوای زنها به مردا برسه چی؟ بعدش چی میشه؟ نظم خونه از بین میره. نمیخوام به خاطر من بین بابا و عمو جون دعوا به وجود بیاد. میفهمی چی میگم؟ حرف به اونا نمیرسه دختر. مردای تاجر زناشون خیلی باهوش و زرنگن، بین خودشون دعوا میکنن اما پیش شوهراشون عزیزم و اصلم میکنن. چون اگه خونشون جدا بشه مغازه‌شون هم جدا میشه و مغازه‌های جدا اصلا به کارشون نمیاد. به خاطر همین تو به این چیزا فکر نکن، با آیندت فکر کن. جلوت یه مادر شوهرم داری تازه ها. خاله رو میگی؟ آره، مادر شوهر یه موجودیه که اگه دلشو به دست بیاری 1-0 از همه جلویی، حتی اگه اون خاله مهرنگار باشه. چرا ساکت شدی حبیب الله؟ چرا جوابمو نمیدی؟ عشقت به کجا رسید؟ ازدواج کردی یا نه؟ یا مثل اون شیخای دروغکی داری از مریدای بیچارت سوء استفاده میکنی؟ داری با بیتا حرف میزنی؟ نه خیر، فقط من داشتم ایمیلامو چک میکردم خانم. من میدونم داشتی با بیتا حرف میزدی. از وقتی اون مادر شده تو یه خورده، مگه نه؟ ولی واقعا آفرین بهش. اون در عرض 1 سال مادر شد، ولی تو سال هاست که منتظری پدر بشی. این روزا به همین فکر میکنی؟ نه اینجوری نیست. صادقانه بگم من یه خورده حسودیم شده. اگه من اینقدر ضعیف بودم پس حالا باید یه پسر 4 ساله داشته باشم. حبیب الله، من داشتم باهات شوخی میکردم. من خیلی خوب میدونم که تو طرز فکرت مثل مردای معمولی نیست. آره خواه، من مثل مردای معمولی به خودم فکر نمی کنم. به این تخت فکر می کنم. واسه ادامه دادن این نسل و این سلسله به جانشین نیاز است. ماشاءالله، چشم نخوری عزیزم، خیلی زیبا شدی. من در کنار لباس عروسی بهت یه دعای نظرم میدم تا شما دوتا چشم نخورید. اما در عوض اون دعا گلسوم، من ازت یه چیزی میخوام. از من هاش خانم؟ آره، من میخوام که تو برای من دعا کنی. یه دعایی که از ته دلت باشه، که از اون زبان معصوم تو در بیاد و تا 7 آسمون صداش برسه و من بزرگترین خوشحالی زندگیمو به دست میارم. گلسوم، برای من واسه یه بچه دعا کن که آغوشم پر بشه. Vecchiano
नजर कोई आवे ना अखियां नू नजर कोई आवे ना دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.